جوجه جوجه طلایی، نوکش سر و حنایی، با خوش و فکر و زنن جوجه اردک بشر. توی جنگل قصه های ما دوست خوب همه حیوانا، جوجه جوجه طلایی، نوکش سر و حنایی، با خوش و فکر و زنن جوجه اردک بشر. جنگل رنگی قصه ما پر از شادی و حادثه ها، دوست و رفیقن در هر جا همه حیوانای زیبا. آهولاش پشت و خرگوش، سنجاب و میمونه بازی گوش، قورباغ ماهی ها تو بته ها، کلاغ و گنجشکا تو هوا. توی جنگل ما همه هم صدا، برای حل همه مشکل ها، سر کله تو باغ بچس گرگه و ببره اگه شد پیدا. جوجه طلایی با فکر تازه با همه دوستاش چاره می‌سازه. جوجه جوجه طلایی، دوست بچه هایی، همه بوده ریزه ریزه، با فکر و حوشش چه چیزه. اینم یه قصه خوب و تماشایی از جوجه طلایی. جوجه طلایی Yeah.
کجا بود؟ این حرفا چیه؟ هیولا ما رو تو قصه هاست، این حرفا کدومه؟ شما دوتا چقدر ساده اینا. سنجاب راست میگه آقا مهمونه، منم خودم اونو دیدم. خب اگه دیدی راستشو بگو ببینم چه شکلی بود. دوتا گوش بزرگ و درازه، اینقدر داشت با یه دوم کوچولو. نه تو اشتباه میکنی، اون گوشه کوچیکی داشت ولی در عوض یه دوم گنده و بزرگ داشت، اینقدر بود، خودم با چشمم دیدم. تو اشتباه میکنی، من خودم دیدم گوشش خیلی بزرگ بود. خب منم خودم دیدم که دومش بزرگ بود. خیلی خب بسته دیگه، تمومش کنین، الان خودم میرم ببینم این موجود خیالی که شما میگین چه شکلیه. مطمئنم شماها به نظرتون رسیده. خیلی شلوغش کردین، تک تک حرف بزنین تا بفهمم موضوع چیه. وقتی همتون با هم حرف میزنین که من هیچی نمیفهمم. میمون کوچولو تو اول بگو موضوع چیه، گفتی اون موجود عجیب مثل یه هیولا بود؟ نه جوجه طلایی، مثل هیولا نبود، خود هیولا بود. خب بگو ببینم قیافش چه شکلی بود. بذار از اولش بگم، وقتی وارد غار شدم اونجا به نظر تاریک می اومد، یکم که گذشت کم کم تونستم اطرافم رو ببینم. دور و برم رو که نگاه کردم کسی رو ندیدم، اما وقتی برگشتم روی دیوار سایه اون هیولا رو دیدم. قیافه سیاه و گنده بود با یه دم باریک و بلند، صدای گنده ایم داشت، از ترس پا به فرار گذاشتم. سنجاب و خرگوشم دنبالم اومدن. این همه یه ماجرا بود. پس تو خودشو ندیدی، فقط عکسشو روی دیوار غار دیدی، درسته؟ آره درسته، با همون قیافه گنده و سیاه با یه دومه باریک و دراز. تو هم داری اشتباه میکنی، خودش سیاه و بزرگ و گنده بود اما دومش دراز و باریک نبود، اتفاقا دومش خیلی کوچولو بود، فقط گوشای بزرگی داشت. اتفاقا هر دوتاتون اشتباه میکنین، همونطور که قبلنم گفتم نه دم درازی داشت نه گوش دراز. من خودم وقتی تو غار بودم دیدم که اون یه دم پهن و بزرگ داشت، یه سایه سیاه و گنده و وحشتناکی هم داشت. تو خودت اونو دیدی؟ راستش خودشو ندیدم جوجه طلایی. پس چطوری از چیزی که ندیدی اینقدر ترسیدی؟ خب سایه‌شو که رو دیوار دیدم ترسیدم دیگه. ها پس تو هم خودشو ندیدی، فقط عکسشو روی دیوار دیدی، درسته؟ که اینطور، فکر کنم فهمیدم هیولا کیه. جوجه طلایی خب بگو هیولا کیه؟ همه تون دنبال من بیاین تا همه چی رو براتون توضیح بدم و هیولا رو نشونتون بدم. میخوای بری توی غار؟ آره شما هم باید با من بیاین، همه با هم میریم. نه من که میترسم بیام اونجا. وای منم میترسم جوجه طلایی. تو هم نره جوجه طلایی، هیولا تو رو میخوره. ها همتون دارین اشتباه میکنین، این هیولا ترسی نداره، بیاین که با هم بریم و بهتون ثابت کنم. زود بشین دیگه، چرا وایستادین؟ نترسین، دنبالم بیاین که بفهمیم. بیاین بریم بچه. سب کنی منم بیام. چه با مزه، این کلاغ راست راستی میمونه، مگه نه؟ آره اما خیلی بزرگ و سیاهه. راست میگه، خیلی هم دستناکه. درسته ولی همونطور که میبینی این فقط سایه دست منه که روی دیواره. یعنی میخوای بگی اون هیولایی که ما دیدیم هم سایه بوده؟ آره درسته، در واقع سایه خودتون روی دیوار افتاده بوده. من که باورم نمیشه. کاری نه.
میتونی امتحانش کنی. بی جلو زود باش. برو برو نجس. بی جلو تر نزدیک دیوار شو تا سایت روی دیوار بیفته و اونو بهتر ببین. یعنی ما از سایه خودمون ترسیده بودیم. کاملا درسته، برای همینم بود که هر کدومتون اون هیولا رو شکل خودتون میدیدی. عجب گول خوردی ما. آره، حالا همه تون میتونین بیاین امتحان کنین. من نیگا پنید، من نیگا بهید، من تشتا جباره. ببینی من چه شکلیم. بایی بازی سایه بازی آن بچه های راست شما میتونید سایاتون روی دیوار ببینین و کلی بخندین. خدا حافظ.